بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و ادب و احترام خدمت شما برنامه‌خواران عزیزم، آقایان و خانم‌های محترم. خب خیلی از دوستان تماس داشتن که یه تحلیلی داشته باشیم راجع به شرایط جدید منطقه، علل خصوص این درگیری و جنگی که معنی واقعی کلمه بین فلسطینی‌ها و رژیم صهیونیستی و صهیونیست‌ها در واقع آغاز شده. یکمی صحبت کنم چون حقیقتا غافلگیرانه بود، یعنی قابل پیش بینی نبود، کسی فکرشو نمی‌کرد. اولا اینکه زمان این یه مسئله رو اول طرح بکنم. الان دو تا نگاه وجود داره. یه نگاه این که رژیم صهیونیستی غافلگیر شده، یه نگاه هم این که نه، یعنی خبر داشته، داره یه بازی پنهانی انجام میده و یه بهانه‌ای درست میخواد بکنه برای دفاع از خودش و در واقع میخواد دفاعش مشروع باشه. اینه که پیرو من اول نظریه دوم میگم، ردش میکنم سری نظریه اول چون نظریه اصلیه. راجعمون صحبت میکنیم. میگن چون نتانیاهو گیر کرده بوده، هر روز تظاهرات بوده و با این وجود که درگیری باز هم در غزه و در کرانه باختری بود، روی مردم در واقع صهیونیستایی که در واقع اونجا ساکنن اثری نذاشت. باز هم اینا تظاهرات میکردن، تقریبا هر روز و هر شب اونجا تظاهرات بود سر بحث قضایی که نتانیاهو داره. گفتن این لابد یه شوک گنده میخواد. ببینید اینا ریختن و 300 400 نفر کشتن و بردن و نمیدونم چه و چه و اینا، باید همچین اتفاق بیفته. منتها این نظریه نامحبوبیه به خاطر اینکه و یه بهانه درست بشه که بعدش اینا حمله آنچنانی کنن. خب بسم الله، گذر زمان نشون خواهد داد که ببینیم یه ما دیگه هم این قصه هست یا نه. باز طبق معمول دارن میدونن دنبال مصر و قطر و نمیدونم این کشورها که بیان میانجی بشن و عربستان که سریعتر جنگ در واقع تمام بشه. نکته دوم این که رژیم اصلا نیازی به این بهانه‌ها نداره، هر دفعه دلش بخواد حمله میکنه. این دفعه قبل حمله کرده حتما اتفاقی از این دست افتاده. اینقدر همین سر این خدمت شما عرض کنم بمبای کنار جاده‌ای و این اتفاقاتی که اخیراً خودروهای رژیم صهیونیستی رو می‌زدن تحت فشار بوده که این اصلا منطقی نباشه. سوم این که باز هم اتفاقات و آشوب‌ها در جنگ در آشوب‌هایی که خود صهیونیست‌ها در واقع وجود آوردن در رژیم صهیونیستی رو شما عادی نبینید، یه پدیده کاملا جهانی ببینید. چون یکی از کریدورهایی که به شدت امریکایی‌ها و صهیونیست‌ها دنبال اینن که به واسطه اون هند رو به اروپا در واقع مرتبط کنن، میخوان ایران رو برای اینکه دور بزنن و بندر چابهار ما رو از مزیت اقتصادی بندازن، کریدور عرب مده. خب از هند شروع میشه، وارد خلیج فارس میشه، از طریق عربستان میرسه به رژیم صهیونیستی و از اونجا هم میره به اروپا. خب یه مزیتی باید داشته باشه. خب این ایرادات جدی داشت، اما خب امریکایی‌ها قبلا هم یادمون نره اینا در حالی که میتونستن خط لوله انرژی رو از شمال ایران رد کنن، از دریای خزر عبور دادن، هزینه چند برابری پرداخت کردن فقط برای اینکه ایران حذف بشه. بارها تو این مسیر باید این کالا بارگیری بشه، سوار کشتی بشه، ریل بره، جاده بره، بارگیری بشه، باز رو کشتی. خب این هزینه‌ها رو خیلی میبره بالا. اما شدیداً داشتن روی این مانور میدادن. نتانیاهو رو دیدید، باز دور طبق معمول کاغذ آورد بالا و نقاشی نشون داد. خب وقتی این مسیر ناامن بشه و کمربند در واقع یکی از مهمترین جایی که مطرح خود فلسطین اشغالیه، وقتی این اینطوری زیر ضربه بره، این از مزیت میفته. بعیده یعنی صهیونیست‌ها اینطوری بیان خودشون به دست خودشون به خودشون ضربه بزنن. فلذا من عرض کردم نظریه نامحبوبیه و دلایل دیگه هم دارم. مثلا اینا بیان تو این شرایط فرمانده‌های نظامی خودشون اسیر بدن به دشمن، اون تمام اطلاعات نظامیشون انتقال پیدا میکنه. خب این خیلی کار احمقانه ایه. خب میتونستن چه میدونم یه بمبگذاری بکنن و یه جای دیگه هم صهیونیست‌ها کم از خودشون نکشتن انداختن گردن کسای دیگه، بعضن فقط بخاطر اینکه یهودی رو مثلا بکشونن به رژیم صهیونیستی به وارد فلسطین اشغالی کنن. خب میخوام بگم این هست، یعنی در واقع میگن یه خودزنی بوده با هماهنگی خود مثلا موساد بوده که اینا دوباره بزنن 11 سپتامبر درست کنن. بسم الله. آمریکا بله این بود، به خاطر اینکه بعدش دیدیم دو تا حرکت عجیب غریب انجام داد به عراق و افغانستان، همین که بعدش هم هیچ هم پیدا نکرد. خب هم عراقی‌ها رو بدبخت کرد، هم افغانستانی‌ها رو دیدیم چی شد، چجوری از عراق و افغانستان اینا رفتن. اما اینجا باید ببینیم تو یه ماه آینده همین روزهای پیش رو همه چی مشخص خواهد شد. خب اما شکل عملیات واقعا عجیب بود. اینکه شما یه روز خاص رو در که برای صهیونیستان مهمه، از اون طرف هم باز برای فلسطینی‌ها هم یادآور شهادت محمد الدوره است، اون پدر و فرزندی. حالا این بخشا هم اگر بچه‌ها لطف کنن کلیپاشو بزنن چون نسل جدید اینا نمیدونه. پدر و فرزندی گوشه دیوار گیر کردن، هیچی نداشتن، انقدر با گلوله زدن که این بچه رو تو بغل پدرش کشتن. اینا جنایتکار عجیب غریبن، یعنی کم نظیرن، بی‌نظیرن در دنیا. چون حداقل اگه داعش جنایت کرده همه محکوم کرده، اینا
عجیبه. سازمان ملل هم پشت ایناست، قدرت‌ها پشت سر اینا، کسی زورش به واقع به صهیونیست‌ها نمیرسه جز ما. در واقع آتیشی که ایران درست کرده امروز تو محور مقاومت پیچیده. مسئله پس این من میذارم کنار، به سراغ این بحث خودم میشه. ببینید اولا ما کشوری رو نداریم، حالا کشور اجازه به لفظش استفاده نکنم، ما جایی رو نداریم در منطقه به اندازه رژیم صهیونیستی مسلح شده باشه. یعنی شما دیدید آخرین تکنولوژی که امریکا خودشون دارن به رژیم صهیونیستی میدن، F-35 دارن به خودش به اینا میدن. کسی اینجوری به این سادگی انتقال تکنولوژی نمیکنه. سالانه یه پول هر سال به عنوان کمک مالی داره تو میشه. نمیدونم گنبد آهنی که میگن نمیدونم دیگه بهترین سامانه پدافند هوایی کل نمیدونم جهانه، این ادعاهای اینجوری داره گفته میشه. بعد یهویی یه عده حمله کنن با موتور، با پاراگرایدر، یک اتفاقات عجیب غریب، یک صحنه‌ای که واقعا شبیه فیلم‌های انگار هالیوودیه، خب اصلا واقعیه. با پاراگرایدر شما بلند شی با اسلحه، بعد واقعا ابتکار به معنی واقعی کلمه. ببینید قصدم همینه، این سامانه گنبد آهنی برای هر راکتی 2 تا موشک شلیک میکنه. بعد چی موشک‌ها مثلا $1000، خب بعد این چقدر قیمتش؟ 40 برابر 50 برابر، حالا مدلش متفاوته. یعنی عجیب غریبه این ابتکار، این نتیجه تجربیاته در واقع ایرانه. و فیلم‌های عجیب غریبی هستن، این سری فیلم‌های آخرالزمانی مردم تو بیابون داشتن میدویدن و خب و اصلا باور نکردنی بود. مثلا ببینید شما نمیتونید تصور کنید برای صهیونیست‌ها چقدر اسیر مهمه. اصلا اسیر یعنی اثبات اینکه یهودیان نباید تو اونجا باشن، بس که اینا ترسوان. اینا میگم اگه اونجا بیایم ببین کشته و اسیر اینا رو بیچاره میکنه. اینا جنگ ترسومه. یهودیا به در واقع یهودی صهیونیست داره هم از میکنن. صهیونیستا به جون دوست بودن معروفن. خب بعد یهو شما نشون بده به آقا دیگه نمی‌دونن چه جوری اینا اسیر بگیرن، سوار موتور می‌کردن می‌بردن، پشت وانت مینداختن می‌بردن. یه صحنه‌ای هم بود بالاخره جنگ، صحنه شاید با از اخلاقم یه جایی به دور بود که اینا مورد تایید ما نیست اگر اتفاق افتاده باشه. اما در مورد صهیونیست‌ها بدونید که اینا خودشون خدایگان جنایتن. یعنی در مورد اونا حداقل من دیدم یه سری حرفا دارن میزنن. بله اخلاق اهل بیت، جهادی که ما داریم کجا، شما 8 سال دفاع مقدس رو ببینید. خب اما خب اینو بگم کسی رو خیلی راحت اینجا مقایسه نکنید با کسی که با فرهنگ اهل بیت در واقع بزرگ شده. اما اینکه اینا عادیه. یعنی اولین کاری که مثلا تصاویر میگفتن آقا چرا بعضی از اینا رو برهنه کردن. خب حالا من با خانم‌ها رو نمیگم، مثلا سربازای مثلا این کار عادی صهیونیستاست. کارگرایی بعضی از این کارگرای فلسطینی هستن مثلا یه جایی رو رد میکنن برای اینکه بتونن کار کنن، اینا رو میگیرن اولین کاری که میکنن لخت مادرزاد میکنن، دست و پاشون میبندن، بعد میندازشون همینجوری رو زمین 2 ساعت 3 ساعت 5 ساعت همینجوری دست و پا بسته همونجوری که مجبور بشه ادرار کنه، مجبور بشه مدفوع کنه. در واقع میخوان لهش کنن، میخوان خوردش کنن. میخوان چیز عادی برای خود صهیونیست‌ها، یعنی پروتکلاشونه. اینو در واقع ملاحظه داشته باشید. بعد حالا ما یه مواردی داشتیم مثلا صهیونیست‌ها فکر نکنم تا اسیر، شاید مثلا استخونای سربازشون خب با 5000 تا اسیر عوض کردن، اما الان چی صدها اسیر دست فلسطینیاست. اصلا این بیچاره میکنه صهیونیست‌ها. یعنی شک نکنید مهاجرت معکوس بسیار جدی خواهد بود و ما پیش بینی میکنیم برای اینکه بتونن جلو مهاجرت معکوس رو بگیرن بیرون اسرائیل بعد یه اتفاقی علیه یهودی‌ها بیفته که بگن با این وجود باز هم داخل اسرائیل چیه؟ امن‌تره. این اصلا یکی از روش‌های اینهاست. هر باری جنگی در فلسطین اشتغالی شکل گرفته، مقاومتی شکل گرفته، بلا فاصله بعد چند وقت چون اینا سری فرار میکنن، میگن دیدید اینجا ما نباید بیایم، فرار میکنن میرن. عموما اینا دو تابعیتی ان، کشور دیگه بودن به زور اینا رو جمع کردن آوردن. اصلا ارقی ندارن به اونجا. 90% اینا سکولارن. فکر کنم مثلا ارز موعود واسه اون متدینی نشونه. خب اینا رو جمع کردن آوردن اونجا. خب یه تعقیب توق بخوره فرار میکنن. دیدی فرودگاه بنگوریان قفل بود از جمعیتی که می‌خواستن فرار کنن برن. برای همین باید بیرون ناامن‌تر بشه. اینجا بد است، جای دیگه بدتر بشه که اینا دوباره برگردن. در ثانیه هم بدونید که واقعا محور مقاومت به این فکر میکنه که با کمترین هزینه فلسطین آزاد بشه ها. یعنی استحکامات و زیرساخت‌ها بمونه برای در واقع جریان مقاومت که از اونها استفاده کنن بعدن فلسطینی‌ها. اینو به شما عرض بکنم. این
منظورم اینه که این مسئله اسیر شدن و خیلی ساده ازش نگذرید. فکر نکنید مثلا فلسطینیا، آقا فلسطینیا اونا 500 تا اسیر گرفتن، اینا مثلا 501 نفر گرفتن یا 400 تا گرفتن. نه، اینا یک نفر براشون قد 10,000 نفره، چون به شدت تولید وحشت و تولید ترس میکنه. این صحنه هایی که الان دارن میبینید، اینترنت هم سریع فیتلاشو کشیدن پایین. خب و جالب، هر اتفاقی که به ایران نسبت داده شده بود اینجا کاملا میفته. من قبلا عرض کردم، گفتم این ماجرای ما خیلی عجیبه، هر بلایی سرمون اومده داره سرشون میاد. مثلا انگار خدا عهد کرده اینجوری پاسخ اینا رو بده که این تصاویر پخش نشه، چون به شدت میترسن. شما دیدید صدای آژیر میاد، اینا بیچاره میشن. تو ماجرایی که صدام چند تا موشک سوری زد به سمت اسرائیل، 50 نفر چقدر انا حضور ذهن ندارم کشته شدن. 2 تاشون حالا مثلا این موشک سر موشک حتی مواد جنگی بعدا میگفتن حتی توش مواد منفجره نداشته، سر جنگی نبوده، این خورده بود انگار مثلا که آهن بخوره، شهاب سنگ بخوره سر. مثلا 2 نفر اونجوری مرده بودن، 48 نفر دیگه چی بودن؟ 48 نفر دیگه اثر سکته مرده بودن. اینا آژیر خطر که زمین رو سکته کرده. فیلمایی هست که اصلا از آژیر خطر بزنن، اینا بچه‌ها بذارن چند تاشو ببینید چه واکنشی، چه ترسی، چه گریه‌ای. دخلونا على المطار زي ما انتم شفتوا، تركنا السيارات، تركنا كل شيء. یا سربازای اسرائیلی خیلی وقتا تو جنگایی که اینا دارن، خدمت شما عرض می‌کنم، مثلا این از ناحیه پا جای خوبه به قول پا که مثلا به استخون نخوره و اینا، تیر میخورن، بعد میبینین کالیبر اسلحه خودشونه. یعنی چی؟ یعنی خودشون زخمی میکنن که از جنگ فرار کنن. اینو با روحیه اون فلسطینی که اینجوری با موتور بلند میشه رو دنبال میره، اینو یکی نگیرید. پس این مسئله از نظر شناختی داره صهیونیست‌ها رو نابود میکنه. این تصاویری که داره میاد بیرون داره بسیار بهشون فشار میاره. مسئله دیگه این اسیر شدن و کشته شدن فرمانده عالی رتبه شونه. این یعنی که طرف اصلا خبر نداشته. ببین این که چی شده اسرائیل اینطور بی خبر شده، چون اینا نفوذی زیاد داشتن، متأسفانه جاسوس زیاد داشتن، از برنامه واتساپ خیلی استفاده کردن. زدن خدمت شما عرض کنم فرماندار مقاومت میگه که برنامه واتساپ کاملا در واقع در دست اسرائیل بعضی از اونها در اختیار برخی کشور عربی هم استخباراتشون قرار داده، اصلا دسترسی میده، روت بهت میده، یعنی اصلا گوشی کامل دست طرفه. خب مثلا از فرماندهان مقاومت بوده، طرف توی محل کارش هم نبوده، مثلا یه جا رفته توی مخفیگاهی داشته، چه میدونم خانواده‌شو ببینه، صاف با موشک اونجا رو زدن، بسیار هم دقیق می‌زدن. خب یعنی تسلط داشتن. اینجا نشون میده محور مقاومت متوجه این باگ‌های امنیتی شد، اینا رو برطرف کرد. حالا دقیقاً برعکس شده، اینا اومدن با لباس زیر فرمانده اسرائیلی گرفتن براشون بردن. حالا فرمانده‌ای که اصلا مأموریتش حوزه مسئولیتش کلاً غزه است. اینا فقط کافی تخلیه اطلاعاتی بشه، هر آنچه که رژیم راجع به غزه میدونه رو حالا اینا آگاه خواهند شد. بعد به این سادگی اینا قابل تغییر نیست، به این سادگی نمیشه آدم عوض کرد، به این سادگی نمیشه تسلیحات جابجا کرد، به این سادگی نمیشه امکانات استحکاماتی که وجود آورده جابجا کرد. خیلی سخته. شما یه نظامی که وقتی بازنشسته میشه تا 5 سال اجازه نمیدن خارج از کشور بره، یعنی 5 سال بگذره نظامی عالی رتبه که همینطور اصلا اجازه نمیدن. اینجا همین جوریه. بعد فرمانده ارشد نظامی اینطوری خدمت شما عرض بکنم اسیر بشن، یا فرمانده مثلا فرماندهان نظامی که کشته شدن و هلاکت مثل اشتاینبرگ، تعداد بی سابقه کشته ها و زخمی مثلا این همین چیزی بی سابقه بوده حداقل تو این سالهای اخیر. مثلا یه جوری اینا ببینید وقتی برای اونا 300 نفر 400 نفر یعنی تمام، یعنی واقعا باید من واقعا میخوام ببینم اینا بعدش رژیم صهیونیستی میخواد چیکار کنه با ساکنان در واقع غیر بومی اونجا که به زور آوردنشون، حالا اونجا طمع درشون به وجود آوردن یا هر چه میدونم انگیزه درشون به وجود آوردن. خب این حتما بهشون فشار خواهد آورد. من چند تا نکته دارم فارغ از این که میخوام بگم فقط ماجرای فلسطین رو نگید. ببینید اینا تا دیروز داشتن میگفتن 1000 ضربه چاقو و ایرانو باید اصل و زد و سر و زد و اینا با فلسطین و لبنان و سوریه و عراق و اینا بازوهای ایرانن باید به خود سر حمله کرد. پارسال اینا دیگه چیکار باید میکردن نکردن در قبال ایران. اینا دیگه اصلا مسئله جنگ با ایران نیست. حتی مسئله جنگ با لبنان و سوریه هم نیست. رژیم صهیونیستی بزرگترین دشمن ما در دنیا و در منطقه
حتی توانایی با دوستان نیابتی ایران تو رده‌های پایین‌تر هم دیگه نداره، نمیتونه بجنگه. شما دارید میبینید دیگه. خب که بسیار هوشمندانه از ببینید پهپادایی که شما دیدید تانک‌های مرکابای 4 رو اینجوری میزد، پیشرفتن تانک‌های جهانه، خب اینا 400-500 دلار هزینه جمع کردن این پهپاد بوده. 400-500 دلار. شما فکر کنید 400-500 دلاری بلند شده یه تانک مرکابای 4 رو زده که چقدر این امکانات داره. به سادگی داره این اتفاق میفته. برای چی؟ برای اینکه هوش بکنه. یعنی این تجربه جنگ نامنظم همه ما میدونیم مال کجاست دیگه، از کجا داره نشأت میگیره. انقدر قدرتمندیم الحمدلله، انقدر توانمندیم که شما میبینید روس‌ها هم نیاز داشتن. اصلا با وجود تجربیاتی که اندوخته هایی که اینا بالاخره یاد گرفتن از یه جاهایی، خب ورق جنگو برگردوندن. اصلا نمیتونستن. ماهای اول جنگ، روز اول جنگ واقعا تلفات روسیه زیاد بود در اوکراین. چی شد یهو این مسئله تغییر کرد؟ من چون قبلا راجع به این صحبت کردم اینو در واقع بگم. یه مسئله دیگه خیلی جالب بود، این که خطای بالا در جنگ بود. اما اینجا شما دیدین بسکتبالیست رو خودشون زدن کشتن، ساختمان پلیس رو زدن، 4 تا از نیروهای ویژه خودشون کشتن، صدا کسی در نمیاد. اینجا این خطا انسانی نیست؟ تمام استانداردها دوگانه است دیگه. من نمیگم اون خوب بوده ها، من خودم میگم ماجرای اسفناک و متاثر کننده، اما چرا اینجا کاملا استانداردها متفاوته؟ من نمیخوام زیاد صحبت کنم، میخوام کوتاه باشه که حالا دوستانم که خواستم میتونم پخش کنم. یه بحثی هم وجود داره که در مورد نجات پرستی اینا، این صهیونیست‌ها. اگه دقت کنید چهره اسرا رو که نگاه میکنید، بعضی‌ها چهره شرقی دارن، چشمای کشیده یا سیاه‌پوستن. این سوال این چیز یهودی کجاست؟ اینا یه کاری که کردن، در به در گشتن وقتی دیدن خیلی از یهودی‌ها صهیونیست نیستن، دوست ندارن تو اسرائیل زندگی کنن. اینا اومدن چیکار کردن؟ به زور رفتن تو آفریقا، یه طایفه‌ای رو پیدا کردن، اینا خط نمی‌کردن. گفتن شما یهودید. اینا رو براشون آوردن، معروفن یهودی‌ها فلاشا. آوردن اطراف نوار غزه، شهرک نشینا اینا و کرانه باختری رو اینا رو میذارن. یعنی اینا دمپر کشته شدن باشن. اگه بخواد اتفاق بیفته سپر انسانی از اینها باید باشه. صهیونیستای اشکنازی چشمابیاشون اونا عقب‌ترن. اساساً هم دقت بفرمایید صهیونیستای سفاردی، یعنی یهودیا یا سفاردیان یا اشکنازی، این هم که دیگه دست سوم اومدن فلاشا و یه سری یهودیا رفتن از کوه تبت و هند و اونورا پیدا کردن، این اصلا چهره شرقی دارن. اینا که اصلا درجه سوم اصلا ولشون کنید. خب این دوتا اشکنازی ها همیشه قدرت دستشونه، به ندرت به سفارادی ها چیزی میدن. یعنی سفارادی ها از قضا یهودی اصیلن، یعنی یهودی خاورمیانه ایان. یه کسی که تو خاورمیانه که چش آبی نبوده که، خب یعنی اصل نژاد دارم میگه، حالا تک و توک باشه اون کاری ندارم. بعد مثلا شغلای غیر مهم رو به اینا میدم. ممکنه بله رئیس جمهور مثلا موشه کتساف ایرانی بود، یزدی بود، تو اونجا رئیس جمهور شد، موسی قصاب. بعد موشه کتساف ایرانی فلزا یهودی سفارادیه، اما رئیس جمهور در اسرائیل کاری نیست، تشریفاتیه، خیلی کاری نداره، همه چی نخست وزیره. اما شما ببینید سال‌هاست از موقعی شما یادتون میاد نتانیاهو نخست وزیره، یه برهه کوتاهی اولمرت اومد، خب بعدش دوباره نتانیاهو. من میگم این نجات پرستی اینه که حتی شامل حال خودشون هم میشه، یعنی خودشون هم قرار. مسئله دیگه این بحث سربازای زن رژیم صهیونیست. شما جالبه در سازمان ملل که رئیس جمهور ایران می‌خواست سخنرانی کنه، نماینده رژیم صهیونیستی بلند شد و نمیدونم عکس دستش گرفت و دید چه کاری. اما اینا زنو ببینید، ما هیچ وقت ما تو مثلا تو نگاه ایرانیمون و نگاه اسلامیمون میگیم وظیفه دفاع گردن ما مرداست، این تقسیم وظایف شده. خب ما مراسم رژه اهوازمون یادتونه چه تصاویری بیرون اومد، چطور مردا دارن از زنها حفاظت میکنن. تو فلسطین هم همین دیدیم که خیلی همین روحیه اسلامیش تا داشت خانم میگفت، گفتش دید بچه داره، گفت استرس نگیره، نترس، فاصله بگیرید، چیزی نگیر. موردی بود مثلا رو سرش هم داره سرش میکنه، داره میبردش. بله چیزی هم بود مثلا جنازه که از این سربازاشو براشون برهنه که ما اینو تایید نمیکنیم، میشه واضح کار غلطه. و اینجا نکته مهم و خدمت شما بگم که سالها پیش من سخنرانی کردم راجع به مسئله امنیت در رژیم صهیونیستی. همونجا گفتم یکی از مصائبی که فلسطینی‌ها در فلسطین داشتن تکفیری‌ها بودن.
یکی از کارهای قشنگی که اسرائیلیا تو فلسطین کردن، تو نوار غزه علل خصوص، خب گسترش تکفیرگری بود. یعنی داعش آدم داشت در فلسطین، پرچم بالا آوردن، حمایت کردن از، خدمت شما عرض کنم، جریان تکفیرگری در سوریه که کلی در واقع خدمت شما درگیری‌های محور مقاومت خودش در درون نوار غزه داشت که خیلی از کارا، اتفاقات عجیب غریبی که اونجا میفته کار داعش بود. و داعش هم دیدید دیگه با تمام دنیا مشکل داره جز اسرائیل. قشنگ مشخصه به کجا بنده. یا تصاویری خاطرتون هست که اصلا اینا تو سوریه تکفیری‌ها ارتش آزاد می اومدن توی خاک اسرائیل درمان میشدن. یه از این واضح تر نتانیاهو میرفت از اینا بازدید میکرد، میرفت عیادت میکرد. ببخشید، خب میخوام بگم اینو دقت کنید، اینم همینه، اما اونو پخش بکنن با یه توان بالای رسانه‌ای که اصلا رسانه دست صهیونیستاست. چه اتفاقی میفته؟ همه مردم دنیا میبینن، میگن که خب ببینید اینا دارن چیکار میکنن. اما کسی اون طرفو نمیبینه که شما فقط کافیه بخوام برخورد سربازای صهیونیست با زن، حالا این فرقش چیه؟ زنای اینا سربازن، نیروی نظامی، یعنی اسلحه دشمن رو میکشه، اما زن فلسطینی که سرباز نبوده. چه جوری برخورد کردن؟ بعد هم میشه که بچه‌ها بتونن چند تا حداقل 5 6 تا 6 7 از این که الا ماشاءالله هست. شما برید سرچ کنید، تو هر زبانی دوست دارید سرچ کنید، چقدر تو اینترنت میاد. اینا راشل کرو که خبرنگار زن اروپایی بود و با بولدوزر روش رد شدن، انگار نه انگار. حداقل اینا این حرفا رو در واقع نزنن. خیلی هم در مورد حقوق زن و این چیزا حرف نزنن. اینا فقط جون براشون مهمه، هر کی میخواد براشون بمیره. مسئله بعدی ورود حزب الله به جنگ بود که تیم چند تا خونپاره زد، فیلمش هم پخش کرد، گردنم گرفت. این برای چیه؟ چی میتونه باشه؟ این خط و نشون برای اسرائیل، یک که من آماده جنگم. چون برخی تو اون پروژه اول که اگر این عمدی باشه، این بازی باشه، اسرائیل آماده باشه، بدون آقا این انقدر آماده است که نکته اول. نکته دوم این که خب رژیم الان نیاز داره نیروهاشو ببره به سمت کجا؟ به سمت جنوب تا بتونه غزه رو کنترل کنه. اما وقتی تهدید تو شمال هم باشه، توی جولان هم باشه، این دیگه نمیتونه این توانایی رو نداره. یعنی با کمبود نیرو چیکار میکنه؟ مواجه خواهد شد. بعد تمام صهیونیستا تقریبا چیزن، نیروی نظامیان. الان فراخوان داده، یعنی اون بقال و نمیدونم کیو اینا همین شهرک نشینا همشون مسلح، بچهای کوچیکشون اسلحه همراهه. یا فکر نکن میگم مردم عادی‌ها، مردم عادی در اسرائیل معنی ندارد. مردم عادی معنی نداره. تصاویرش هست، بازم اینا لطفاً بذارن دوستان که اصلا اینو با سلاح، زن با سلاح داره میچرخه، بچه کوچیک داره با سلاح میچرخه. یه مسئله دیگه، مسئله روسیه است. اون توییتی که مدودوف زد و این جریان گردن امریکا انداخت و اما تهش این نکته مهم بود. گفت چرا آمریکا داره بین دو تا ملت اختلاف میندازه؟ این دو ملت به کی برمیگرده؟ به ملت فلسطین و اسرائیل؟ نه. مدودوف منظورش به نظر من اینجاست که به ملت، حالا از نظر او اسرائیل و ملت روسیه. یعنی تنش بین روسیه براش در واقع اسرائیل هم مهمه. خب اما بعد جنگ اوکراین انقدر صهیونیست‌ها و یهودی‌ها کار شکنی کردن در کار پوتین که این تنش جدی شده. یهودی‌ها هم در خدمت شما عرض بکنم، اسرائیل در روسیه خیلی نفوذ داره، ابر سرمایه‌داران، و میتونن در واقع پوتین رو به چالش بکشن. و خب ما متأسفانه روسیه رو خام می‌بینیم. ما تو روسیه آدمای آمریکایی داریم، لابی یک جریان خود پوتینه، یه جریان امریکایی و غربگراهاست، مثل ایران که غربگرا داریم، یه جریان نزدیک به عثمانی هاست، اینا هم آدمای پرنفوذی دارن. یه جریانی که حالا اینا به عثمانی اینا نزدیک شدن، جریان نزدیک به یهودی صهیونیست که اینا خیلی ثروتمندن. اصلا تو جریان جنگ 33 روزه من خاطرم هست یه هواپیما یهودی صهیونیست تک‌تیرانداز از روسیه رفتن برای کمک به اسرائیل. خب شاید الان تو اخبارم مونده باشه، آثارش به قول یکی سرچ بکن. اینا موضوع روسیه رو می‌خواستم خدمتتون بگم. مسئله این که حالا این ماجرا فلسطین رو دیدید، میخوام بگم همین رو بذارید کنار. قصه چیز دیگه میتونه باشه. یعنی من توی چیزام گفتم شما بگید فلان، ما میخونیم به همان. اونم چیه؟ اولا این الهام علیوف نادان اینا انداخته بودن جلو، مثل دلغک، واقعا این چیز مثل زلنسکی از قرار و قیافش انصافا به دلغکی نمیخوره، این قرار و قیافش هم میخوره. خب مثلا 30 طرف نگاه میکنی به همه چی میخوره، آدم آتیش میگیره که مثلا عکس نادرشاه رو زده، بعد عکس شاه اسماعیل صفوی رو زده، بعد عکس خودش رو زده که مامان فاطمه و نمیدونم چی. اینا بزرگترین توهینی که حالا در تاریخ به نادرشاه و شاه اسماعیل صفوی شده، این مردک.
این کی انداخته جلو؟ صهیونیستا، انگلیس و اسرائیل و عثمانی. که چی؟ حالا یه پیروزی هم به دست آورده. پیروزیش چجوری به دست اومده؟ با تمام کمک‌های نظامی که صورت گرفته. 1 2 صهیونیست‌ها برای اینکه بتونن کارشون پیش بره، در خود ارمنستان یه آدم امریکایی آوردن سر کار به اسم پاشینیان. ما هم داشتیم تو مملکت خودمون یه جریان غربگرایی اومدن، هی پاس گل میدادن به غرب. این اومد کاری کرد که اونا تو جنگ پیروز شدن. حالا اینا آماده بودن برای چی؟ حالا این قرقو پس گرفتن. یک شهرهای خالی از سکنه، تکفیری‌ها رو میره اونجا ساکن میکنن. مرز ما با خدمت شما مثلا جنوب آذربایجان آرام آرام تکفیری نشین میشه. الان عجیبه مثلا یک کشور شیعی جمهوری آذربایجان، شما میبینی روحانی جمهوری آذربایجان که شیعه بوده دست بسته وایساده داره نماز میخونه. یعنی چی؟ یعنی خب تغییر مذهب بدیم، چی بشیم؟ به مذهبی که عثمانی ها بودن در بیایم. و آذری ها بزرگترین قتل عامی در تاریخ از آذری ها شده توسط عثمانی ها بوده. ارامنه قتل عامی کردن قابل مقایسه با عثمانی ها نیست. خب مثلا ویژگی صفویه این بود دیگه، در مقابل عثمانی ها قد علم کرد. خب الان دیگه با این امیدش به چی بوده؟ پشتیبانی اسرائیل، به پهپادی که اسرائیل داده، به سامانهایی که اسرائیل داده و واقعا هم بهش میداد، کمک میکنه. الان چه اتفاقی افتاد؟ اسرائیلی که خودش دیگه نمیتونه دفاع کنه. یعنی بحث زنگ زور و سیونیک و اینا آقا مالید رفت. خب مسئله دوم، اینا اون خط کریدور عرب مد بود که خدمت شما عرض کردم، اونم مالید رفت. خب یعنی با یه اتفاقا. مسئله سوم پیام به ابرقدرت‌ها بود، به چین، به آمریکا، به کشورهای بزرگی که صاحب نفوذ هم مثل انگلیس، مثل روسیه، که بدون ایران هیچ اتفاقی تو خاورمیانه نمیفته. همه چی باید با ایران همان بشه. میتونه یهویی تو روز آخر که به عقل جن نمیرسه از جای کاری بکنه خب که تمام معادلات رو بزنه. یعنی من که دارم ماجرای فلسطین رو نگاه میکنم میگم با یه تیر 20 تا نشون، با یه تیر 30 تا نشون چه میشه گفت. مسئله دیگه پیام به اپوزیسیون بود. ببینید پارسال این موقع میگفتن رفتن تموم شده، یه اصلا توییتاشون هست و پیامایی که میدادن. بایدن که اومده 6 میلیارد معامله انجام داده. مکرون که تماس گرفته که اینا دادشون در اومد و فوش میدادن به اینا. عربستان که کلا گذاشته کنار و ایران اینترنشنال جمع کرده به آمریکا. درست شد. خدمت شما عرض بکنم. و حالا اسرائیل همه رو داره ایران مدیریت میکنه. میگه کی میخوای مثلا پشت شما باشه؟ این پیام یه پیام یعنی به داخل هم داریم، پیام در واقع قدرتی آمیزی. و یه نکته‌ای که اندیشکده‌های اروپایی و آمریکایی بارها میگفتن در مورد صبر استراتژیک ایران، میگفتن ایرانی‌ها فرش بافن. فرهنگشون اینه که 1 سال 2 سال 5 سال 10 سال وقت میذارن یه طرحی رو میکنن که شما مثلا شگفت زده میشید. این مثالی که اینا میزنن، میگن ایرانی‌ها کشتیگیرن، وارد جنگ بگیرنه دیگه ولت نمیکنن، زیر یخمتون میگیرن ول میکنن. خب ولت نمیکنن. اینا بحثایی که اینا گفتن ها. خب حالا نکته هم چیه؟ این که اون صبر استراتژیک ایران به معنی واقعی کلمه معنی پیدا کرد. ایران صبوری کرد، میاد نتنزو میزد، این طرفو میزد، اون طرفو میزد، شهید فخریزاده میزد، همه اینا دونه دونه شروع کرد جواب دادن. الان روز و شبی نبود در اسرائیل در رژیم صهیونیستی که آشوب نباشه. این چطور پاسخ داده شده؟ و به یک باره ما میبینیم رزمنده‌های فلسطینی کنفیکن شدن. مدل مبارزشون اصلا همه چیشون بمب کنار جاده‌ای با پهپاد با پاراگیرای این شیوه‌های مبتکرانه، این راکت‌ها، اینا دیگه توضیح نداره، خیلی هم سخت اینا رو گفتن تو رسانه. و این نکته هم آخر بگم و عرضم تمام اینه که اینا ما تحلیلمون این بود که میخوان سوریه و عراق رو به زودی بریزن به هم و همزمان مهاجرین افغانستانی رو هم در ایران آشوب بدوزن. یعنی ایران چنان درگیر بشه که کنترل خوش از دست بده. و اساسا هم بود پارسال داخل بریزه به هم، تمرکز امنیتی که کم بشه، مرزا ناامن بشه، سوریه عراق همینو بخوره. همین اتفاق بر خود اسرائیل افتاد دیگه. درگیر داخل شد، یهویی همچین اتفاقی بیخ گوشش افتاده که ما رسواییش از زمان تشکیلش تا الان همچین اتفاقی این شکلی سابقه نداشته. داماد جمال عبدالناصر جاسوس اسرائیل بود، تایم حمله رو دقیق حمله رو به اسرائیل گفته بود، اینا آماده بودن زمانی که مصری حمله کردن. خب این طرفو شما نگاه بکن، قرار بود به زودی چون مسئله اتفاق نیفتاد سوریه شلوغیا شروع شد که میدونید اخبار بود، بعد عراق
مطرح شد که مسئله مطرح کردن که آیت الله سیستانی فوت شده. اینا همیشه دقت کنید وقتی فوت بزرگ یه جایی رو میگن اونجا رو میخوان بریزن به هم، یه شوکی میدن به جامعه. مثلا خاطرتون باشه پارسال شایعه فوت رهبر انقلاب رو مطرح کردن و بعدش قصه پارسال ما پیش اومد، خب که اتفاق ناگوار بدی بود. دو، در جریان جنگ اوکراین ماجرای سرطان پوتین رو مطرح کردن که گفتن خیلی نزدیک به مرگ و هنوز زنده است. خب اخیراً هم این کلیپ‌های پخش شد، حالا اینم دوستان بذارن که مثلا انگار یه جای شبیه بیت آیت الله سیستانی بود، نشون میده یه نفر داره یه ماسکی رو صورتش میکشه و بعد باز یه کلیپ دیگه اومد یه جای مثل آرایشگاه جلو آینه میز گریم این پوسته صورت روی مجسمه‌ای مثلا کشیده شده که یعنی چی؟ یعنی آیت الله سیستانی فوت شده. همین اخیراً هم خاطرتون باشه یه بحثی یک جوری این بد گذاشتن که پیام تسلیت آیت الله سیستانی برای اون عروسی که در عراق کشته به خاطر آتش سوزی داده بود برداشت شد که آیت الله سیستانی مثلا رحلت فرمودن. خب اینم وقتی ما دلایل ده ها دلیل دیگه حالا مورد بحثم نیست میخوام بگذرم، ما برداشتمون بود که میخوان عراق بریزن به هم. خب یعنی سوریه، عراق، این طرف هم افغانستان، چه جوری ریختن الان به هم که دیگه اینا فکرش رو بذاره کنار. خب اصلا فکرش رو نمیتونه بکنه. یعنی واقعا کسی که طراح این ماجرا بوده، هر کس دمش گرم و بدونید حداقل با یه تیر 10-20 تا نشون زده. اصلا مسئله فلسطین و اسرائیل نیست، مسئله ابرقدرتی آینده است، مسئله این که شرق و غرب عالم از کجا باید وصل بشن و کی توان داره امنیت تو منطقه برقرار کنه و بدون اذن کیه که هر کاری کنن هزاران میلیارد دلار، تریلیون دلاری به اصطلاح پول خرج کنیم که ترامپ میگه با 7 تریلیون دلار تو خاورمیانه جمع کردیم نتونستیم کاری کنیم، بدون اذن جمهوری اسلامی ایران اتفاقی نخواهد افتاد. عزیزان براندازم خدمتتون عرض بکنم که میخواید جمهوری اسلامی دوست داشته باشید، میخواید نداشته باشید، هر چی میخواید بگید این واقعیت. چاره هم نیست، کارش هم نمیشه کرد. مثلا بگی الان مثلا این لیوانه دیگه چیکارش کنه؟ حالا لیوان خوشت نمیاد، لیوان مثلا چینی یا سرامیکی، خب دیگه همینه دیگه، نیست، نداریم اینجا بلوری نداریم. جمهوری اسلامی همینه، زورش میرسه، میتونه این کارا رو انجام بده و تو این سالها انقدر باهاش جنگیدن، انقدر باش نبرد کردن که از نظر امنیتی به غایت پخته شده و از نظر نظامی به پیشرفته ترین روش‌های نبرد نامتقارن با کمترین هزینه، چون همیشه تحریم بوده، بیشترین نتیجه در واقع ایران دست پیدا کرده و روزهای آینده روزهای مهمیه. باید ببینیم که پاسخ صهیونیست‌ها چجوریه، جبهه مقاومت چقدر وارد خواهد شد، فلسطین تا چقدر توان دفاع دارن، زرادخانه‌هاشون چقدره. روزهای مهمیه و فراموش نکنیم رهبر انقلاب 4 روز قبل همین ماجرا در جریان هفته وحدت 4-5 روز قبلش اشاره کردن به این ماجرا. یا علی